دوستای عزیز خوش آمدید به یک ویدیو دیگه از ما و انشالله از میتونیم دیگهشون تشکر از خاطر مردک دست به دست هم بدن این کار. سلام دوستای عزیز، امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشین در هر کجای دنیا که موقعیت دارین. خوشحال و تندرست باشین دوستای عزیز. خوش آمدید در یک ویدیو دیگه از ما و انشالله از ویدیو لذت ببرید. دوستای عزیز، قسمی که در جریان هستین در صفحات مجازی و اجتماعی، دوستای عزیز قسمی که مثلا میبینین که لیسه پسرانه الیوتو و شغله در حال ساخت و سازه و بیشتریش خیرین عزیز مثلا کمک در خیلی ممنون و در کمک خوب در حمایت خود ادامه بدید و بسیار تشکر از آقای افضلی دایی جان که با تلاش و زحمت خود تنیست مثلا در 4 ماه و 20 چند روز چت شده بندازنه به سریع ترین وقت که مثلا 30 متر یخ نزنه و سیمان اینا را و تنیست چت را بندازنه به خاطر که هوا مثلا زیاد سرد نشنه آین پوشار نه، چون آین پوشار که کنه مثلا یخ نمیزنه و شاید یک ماه و چند روز دیگه هم طول بکشه تا آین پوشار کنه. دوستای عزیز نازنین تا آخر ویدیو قد از ما باشید و این ویدیویی از مثلا لیسه پسرانه الیوتو و شغله ببینیم. تا آخر ویدیو باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب خدمت تمامی بیننده های شبکه‌های مختلف یوتیوب و چینل توسعه معارف. خدمت شما عرض سلام و ادب دارم. امروز به اتفاق برادران عزیز شغله و الیوتو، ریش‌سفیدان، خیرین، آشاردهنده ها، همچنان شرکت محترم آفتابگردان به خیر قسمت شرقی، سکشن شرقی ساختمان جدید لیسه الیوتو شغله را کانکریتش شروع کردیم. امیدواریم که تا از اینکه هوا سرد شود ما بتونیم کانکریت از این سقف بندازیم. خدمت دوستان عرض شود که سکشن شرقی بیشتر از 470 متر زیربنا دارد که توسط 2 تا میکسر کلان بر اساس میکس دیزاینی که صورت گرفته کانکریتش انداخته میشه. خوشبختانه امروز یکی از خیرین عزیز ما آقای محمد عباسی که از مسافرت تشریف آوردن همینجا تشریف دارن، جا داره تشکر کنیم از کمک هایشان در قسمت سیستم کاندیویت کامراهای امنیتی، همچنان کامراهای بگویم نظارت. تشکر ویژه داریم از نماینده های محترم شغله، از قریجات محترم شغله. امروز خیرین کمک کننده ها تشریف آوردن از درونه شروع تا به پایجلگرم و تشکر از قراردادان عزیز که همیشه زمینه را مساعد کردن. امروز استادان لیسه هم صنفا را تعطیل کردن، آمدن به کمک دیگه عزیزان که تا کانکریت سقف سکشن شرقی انداخته شود. انشاءالله امیدواریم که ما بتانیم این پروژه را همچنین پروژه های دیگر را به کمک شما عزیزین و خیرین به وجه حسنش به پیش ببریم. کسی که مشاهده میکنین تشناب، کار تشناب هم به شکل اساسی درستش پیش میره. وقتی که سکشن شرقی و غربی همچنان پاراپیت والش تکمیل شد، ما بخیر سقف تشناب که به شکل اصلی در این ساحه ساخته میشه به کمک خیرین گرامی انشالله او را تکمیل خواهد کردیم. و بعد از این کانکریت ریخته شد، شرکت آفتابگردان تصمیم داره که از قسمت شرقی کار تراس و این پشت را شروع کنن، همچنان در اون زمان پی وی سی تکمیل میشه و انتقال میشه به ساحه. خوش آمدید میگیم قراردادان محترم شغله و الیوتو، نماینده های محترم شغله و الیوتو را که آمدن مشوق شرکت آفتابگردان و ما شدن. آقای افضلی بفرمایید شما صحبت. بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن عرض سلام و احترام و تمامی عزیزان و مهمانای عزیز که زحمت کشیدن، نماینده صاحب، دانش صاحب، آقای مرادی صاحب هم که فکر کنم فاتحه باشن تشریف ندارن، زنگ زده بودک و خیر مقدم میگیم در تمام عزیزان
و به خصوص نوه شغله که از صبح امروز تشریف آوردن، واقعا جای داره تشکر و قدردانی کنیم. همچنین اساتید مکتب که آمدن و اساتید مکتب حجت که واقعا لطف کردن، امروز سنگ تمام شدن. یعنی ساعت 8:30 9 دیگه ما کار شروع کردیم با دو مکس ورزشی در وحدت و اتفاقی. ما شخصا امروز به خاطر ضیقی وقت بنای سخن گفتن را نداریم. انشاءالله ما شاهد یک سری فیروزی های از مردم و ملت هستیم. از کلی دستاندرکارای از این پروژه تشکر میکنیم. السلام علیکم. شما دیگه بیننده عزیز سلام علیکم. هر روز که سپری میشه امیدواری از ما مردم بیشتر میشه. ما دمی جریان از می کار مکتب بسیار آدم را مثلا بلدیم زنگ زدن از اون طرفا. واقعا احساسات از وا خیلی زیاده، خیلی یعنی بعض حرفه های میزنه که او دیدیم رو بور منه، چون ما ادبی صحبت نمیتونیم، ادبی که صحبت میتونیم کم تکلیف میشم. اره اونمو احساسات از وا مثل مریضی کرونا علی از اونجا نفوس که دامده بلدیزی مردم همین مالی تصویر شما میگیرین ناجد نامگرک نداره. برادر جان در کمک شرکت آفتابگردان، شرکت آفتابگردان هم مال خود از مویه، چون بارها قدزی آقای افضلی ما تقریبا نال رفیق شده وردیم همید که صحبت دیم از رقم چون اما زبان آدم نماینده دل انسانه. اما چیزی که زبان نزه میشنم واقعا ما در نظر میتمه که در این منطقه از یک دل سوزتر بلده مکتب بلده معارف مو نداره. این مال هم برادر جان ما سلام خوره بلده کلیگیش میرسونم و سر در این جای رسنده میگیرن احساسات از مردم که چی رقم خودجوش برادر جان از اربابه و غریبه و کلیگیم جمع شده. ما قدم زی کالای کنه خمدم امروز و امید خدا کار نه کار سنگین کاریش امروز بخیر تمام منی دیگه. اون نزو پاس مسئله اون نزو لمذهب دیگه نه که خودش مفهمین که اره آقای افضلی را شرکت آفتابگردان مگین هر چیز مگین تنان نیلین خاطر مردک دست به همشن. برادر جان زستابی کنی که مو امیره زوزدای مو رقم خود مو نشنه پساتیخ نره خلاصه یک رای دیگه همه احساسات چشنه. خب برادر خدا حافظ، برادر خدا حافظ، گود بای.
جناب آده من تو کسا شروع کرد. اجواک سر بس پور میگی کلگی برسه چشم برسه انشاءالله. اکبری نماخید ما خودت ایجا میشنی. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیز سلام و ادب خدمت تمامی بیننده‌های شبکه‌های مختلف و خصوص شبکه توسعه معارف. امروز خوشحالیم که جشن تکمیل عرصه سقفی سیکشن وسطی شرقی و غربی بخیر تکمیل شد به کمک شما قومای عزیز شغله و اولیاتو. امروز ثابت ساختید ما می توانیم همچنان که در سابق اتحاد همبستگی داشتیم اتحاد همبستگی خود نگه داریم و یک بار دیگر ثابت بسازیم که ما می توانیم پروژه های مختلفی را انشاءالله به کمک یکدیگر تکمیل نماییم. جا دارد از تک تک عزیزانی که از نوه های شغله و اولیاتو اینجا تشریف آوردن بخصوص برادران محترم زیتون واقعا سنگ تمام گذاشتن. هر باری که نماینده هایشان صدا کردن ایشان شبانه تشریف آوردن. امروز یک تیم کلانی از شغله بود تا ناوقتاره. بعد از او برادران دیگه از زیتون و از دورمه و جاهای دیگه اولیاتو و شغله آمدن سهم گرفتن در قسمت کانکریت ریزی. امیدواریم که ما بتوانیم همچنین پروژه هایی را با نیت و هماهنگی با همکاری نان انداز کنه لای مکسر اول جنجاله اجواک سر بیش سر دیگه دیگه تو آردش مخواد اکبری اینوال گاو کشتیم نو شکلات جان بابا چهار نفر بشین که برسه در کلگی پیش ببر